بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، امام بخاری رحمت الله علیه در جامع صحیح خود در کتاب روزه عام گفتند که باب متى يحل فطر الصائم، باب واید این که کی حلال می شود فطر کردن صائم، یعنی روزه گشادن صائم. شخص روزه‌دار کی باید روزه خود را گشاید. بعد از آن یک اثری از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت کرده، گفتند که و افطر ابو سعید الخدری حین غاب قرص الشمس، و ابو سعید خدری وقتی که قرص آفتاب غروب کرد، یعنی جرم آفتاب وقتی که غروب کرد روزه داشت، گفتند یعنی افطار کرد. آفتاب قرصش یعنی جرمش که وقتی که غایب شد دیگه افطار کرد. خب این دلالت میکند که آفتاب که غروب کرد وقتی افطاری روزدار فرا رسید. امام بخاری رحمت الله علیه حدیث 1954 را روایت کرده، گفتند که حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان قال حدثنا هشام بن عروة قال سمعت أبي يقول سمعت عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. این حدیث را فرزند حضرت عمر عاصم از پدرش عمر ابن الخطاب رضی الله عنه روایت میکند. حضرت عمر گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین فرمودند اگر شب از این طرف روی بیارد، یعنی از طرف مشرق، روز از این طرف قفا گرداند، یعنی از طرف مغرب روز قفا گردانید، شب آمد، و غربت الشمس، سیومین قیدش، آفتاب غروب کند، فقد افطر الصائم، در حقیقت شخصی روزدار افطار کرده است. وقتی غروب آفتاب می شود، شما به مشرق اگر نگاه کنید به آفتاب رو، اون طرف تاریک می شد، شب می بیاید. و وقتی که طرف مغرب نگاه می کنید، روز از این طرف قفا گردانید، این طرف سرخ می شد، آفتاب که قرصش از زمین از نظر غایب شد. غربت الشمس و غربت الشمس، آفتاب که غروب کرد، یعنی پر جرم آفتاب از چشم ناپدید که گشت، فقط افطر الصائم، در حقیقت شخص روزدار افطار کرده است. یعنی وقتی افطار فرا رسید. این حدیث دلالت میکند که به مستحب بودن سراسیمه شدن در ابتدای وقتی شام دهان گشادن و افطار کردن است، و اینچنین جزئی از شب را هم امساک کردن، یعنی روزه داشتن واجب نیست. بعضی انسان ها، یهود ها علال خصوص، یک قسمی از شب هم روزه می داشتن، بگذار 10 دقیقه باشد، بگذار 20 دقیقه باشد، یعنی که شام شدگی وقتی از آن شام شد، لیکن با یک 10-20 دقیقه در شب هم روزه می داشتن، یعنی خودداری از طعام و شراب می کردن. و این در شریعت ما نیست، بلکه کدام وقتی که تحقق یا غروب آفتاب انیق که شد، افطار کردن حلال می شود، بلکه افطار کردن با برابری در آمدن وقت نماز شام مستحب است. والله تعالی اعلم.